سلام. متاسفانه یکی از اون بارونهای موسمی شدید رو داریم تو این شهر ونتونه. کل ایتالیا هستش، در حدی که وارنینگ آب و هوا اومده، قرار خیلی بارون شدیدی باشه همراه با رعد و برق و فلان، با باد و تصمیم گرفتیم که امروز نرونیم، اینکه با قطار بریم به سمت شهر اودینه. این الان اون بارونه که ما ازش گفتیم. چند دقیقه هست ما رفتیم و شلوارا کلان خیسه، شلوارمو خیسه، بعد علاوه بر این که خیسه هوا خیلی سرده. وقتی بدنت هم خیسه خب بیشتر سرما حس میکنی. امیدوارم تا 10 دقیقه دیگه قطار برسه و سریعتر سوار شیم. Die Nachrichten des Tages. Heute. Dauerregen und Hochwasser in Süddeutschland. Mehrere Landkreise rufen den Katastrophenfall aus. Hoch wie alle 100 bis 300 Jahre. Zumindest halten hier die Dämme. Doch der Dauerregen hat... The alpine town of Saas-Grund was particularly hard hit. Rivers and streams burst, creating flooding and more mudslides. Cleanup efforts began after the rain cleared. از قطار پیاده شدیم، اومدیم هتل، بعد لباسمون رو سریع داده بودیم یه جایی شسته بودن داخل هتل، یه جوری شسته بودن که لباسا بو میدادن. بلد نبودم چجوری کار میکنه، مقدار پول انداختم این تو، بعد لباسا رو کردم این تو، بعد میرن توی این خشک کنه این دوتا. اوه شت، این که شکسته، ناراحتم، دستش شکسته، یا فشار اومده بهش و شکسته. حالا بگذاریم. اودینه شهری 1000 ساله با جمعیتی حدود 100,000 نفر و دومین شهر بزرگ منطقه فریولی بعد تریست. این شهر که در منطقه جنوب آلپ واقع شده 20 کیلومتر از اسلوونی و 54 کیلومتر از اتریش فاصله دارد و در طول تاریخ خودش تحت لوای حکومت‌های ونیز، هابسبورگ یا اتریش مجارستان و بعدها پادشاهی ایتالیا بوده. حتما تا به حال اسم تیم فوتبال اودینزه به گوشتون خورده. قدیمی ترین تیم فوتبال ایتالیا با بیش از 125 سال سابقه که متعلق به این شهره. با اینکه آثار تاریخی بسیاری در شهر باقیه، جالب اینه که الان از دیوار شهر اثری نیست. دیواری که در طول تاریخ جنگ‌های بسیاری رو دیده و 5 بار با افزایش جمعیت شهر گسترش پیدا کرده. قدیمی ترین میدان شهر پیازا لیبرتا یا میدان آزادی سالن شهر رو خودش جا داده. ساختمانی که در قرن 15 ساخته شده و در سال 1876 یک بار بازسازی شده. ابرای سیاه هم دارم میان. روزی که ما اونجا بودیم، ظاهراً دانشگاه اودینه مراسم صبحانه‌ای برگزار کرده بود که فارغ التحصیلاتش بتونن با 35 تا شرکت و 460 تا موقعیت شغلی آشنا بشن. مرکز شهر اودینه تشکیل شده از خیابونا و کوچه‌های تنگ و دراز که محصورن به اون ساختمان‌های قدیمی و قرون وسطایی. با اون سنگفرش قدیمی و مخملی شما رو هدایت میکنم به سمت مغازه و بوتیک‌های شیک و لوکسش که از جاذبه‌های توریستی شهر به شما میدن. هوا هم که داره کم کم ابری میشه، این تیکه ابر سیاه تو ارتفاع خیلی پایین بالا سر ماه. نگاه کن ابر رو. این قیف 3 اسکوپیه، 2 اسکوپیه، اینم قیف 3 اسکوپیه. تعادل برقراره. میخواد ما رو بدزده، زیر کنه، بکشه.
ما الان هنوز تو شهر اودینه هستیم، ولی از اون مرکز شهر که بافتش قدیمی تره خارج شدیم. داریم میریم به سمت دکاتلون. یه چیزای کوچیکی لازم داریم بر دوچرخه سواری این 2 روز آینده تا ونیز. آره خیلی جالبه که کلا این قسمت از شهر خیلی بافت جدیدتری داره و خیلی متفاوته. میدان کشتی. اکثر رستورانا ساعت 3 بعد از ظهر میبندن و دوباره ساعت 6 5 و نیم اینا باز میکنن. حالا من نمیدونم تو کل ایتالیا اینجوریه یا فقط این شهره که این مدلی هستش. بخاطر همین ما فعلا جایی پیدا نکردیم که بتونیم نهار بخوریم. حالا امیدوارم تا 1 ساعت 1 و نیم ساعت دیگه رستورانای خوب باز بشن و بتونیم یه غذای ایتالیایی بخوریم. ما از امروز شروع کردیم ایتالیایی رو در محیط یاد بگیریم. حالا ببینیم تو این 3 روز چقدر میتونیم یاد بگیریم. بونژورنو. این دوچرخه‌های رهبری که داده بودن نمیدونم یادتونه یا نه، یه همچین پروفیلی داشت. اگر یادتونه بکنم یاد خاطرات زنده میشه. و ساختمون خوشرنگ بادمجونی. گفتم بهتون سن‌های مختلف دوچرخه سواری میکنن تو اروپا، اینم شاهدش. موضوع آسیب دیدگی مطرح شد و اینکه کلاً ضریب ورزش توی بین ماها نسبت به اروپایی‌ها خیلی پایین‌تره. این یکی از علتاست که میتونم بگم راحت بگم که آسیب دیدگی‌ها توی بدنات مثلا تو آرتروز تو بین خانوما بیشتره به خاطر اینه که ورزش نمی‌کنن، تحرک ندارن و کم کم مفاصل و عضلات از بین میرن. خب یکی از پدیده‌های نادر طبیعت اینجا پیاده روه یا نه نمیدونم، ولی پیاده رو تموم شد. خیلی دوست داشتم بدونم که ترکیب ماشین اینجا چه شکلیه. یعنی قبلتر با توجه به اون چیزی که از آلمان دیده بودم فکر می‌کردم دیگه اینا دیگه فقط فیات سوار میشن، ولی بیشتر یه میکسچری از پژو، سیتروئن، رنو، یعنی رنو کلیو که خیلی زیاد دیدیم توی مارکای آلمانی. حالا توی حداقل توی این قسمت از شمال ایتالیا این شکلیه. احتمالاً تو قسمت‌های جنوبیش متفاوت‌تر خواهد بود. قصه دکاتلون برای من و نیلوفر خیلی طولانیه، یعنی دور و درازه. من و نیلوفر یه مدتی توی دکاتلون کار میکردیم. چه جالب، اینو توی آلمان نداریم، میتونی سفارش بدی اینجا برداری، مثل کمدای آمازونه. آره من تو قسمت دوچرخه کار میکردم همونجوری که گفتم. نیلوفر تو قسمت تنیس و 2 میدانی و اینا داشت کار میکرد. خب کار دانشجویی بود دیگه، یه مدتی فکر میکنم 1-2 سالی کار کردیم. بعد به خاطر همون از اون موقع هم اعتمادمون جلب شد و ما خیلی از دکاتلون خرید میکنیم. اینجا هم داخل همون مرکز خریدیه که ما رفتیم دکاتلون توش خرید کردیم و اومدیم بیرون و یه جای جذابیه. آب بارونه احتمالاً. بله. خب الان اینجا گیر کردیم، منتظر اتوبوسیم ولی اتوبوسی نمیاد. از اون طرف خیابونا پر آبه به خاطر اینکه بارون چند ساعت پشت سر هم اومده. بعد تو آب رفتیم، چند تا ماشینم، یه ماشین که از قصد ما رو این شکلی خیس خالی کرد، نیلوفرم پاش کامل خیسه و چترم الان گرفتیم که مثلا خیس نشیم، خیس خالی شده کفشامون باید بریم الان بدیم همونجا بشورم. ولی خیابون این شکلیه، یعنی الان وضعش واقعا وحشتناکه. امیدوارم ماشینا یه مقدار رعایت کنن. و گاو بیا اونجا وایسیم نیلوفر جان. نیلو بیا اینجا، نمیتونن بپاشن، هر کاری هم بکنن تا اینجا نمیپاشن.
اتوبوس نیومد، اتوبوس جای خریدن بلیط نداره، اصلا عاشق ایتالیا شدم. یکی بگه که آیا بقیه شهرها اینه یا آمدیم بهشت ایتالیا؟ چوت بارون اومده اتوبوس نمیاد دیگه، خسته میشه چرخش کسی. حالا اونو ولش کن، یه دونه خیلی پیاده رو نداره، پیاده رو وسط خیابون تموم میشه، بعد خط کشی کشیدن، بعد خط کشی به کجا میره؟ به هیچ جا، به وسط خیابون. یعنی حتی اونجا هم پیاده رو نداره. واقعا مسخره بود، استخدام استخ شده بود. ولی خب حالا بارون هم شدتش زیاد بود، کاری به اینا نداریم. ولی اتوبوسه چرا نیومد؟ این سوال منه. حالا شیر کنیم برسه دستم چون ادونچر دیگه، سفر با دوچرخه شروع میکنیم، انتظارش باید میداشتیم که همچه اتفاقی هم بیفته. در هر حال خوش بگذار. تصمیم گرفتیم با توجه به اینکه نه امکان بلیط خریدن است، نه اتوبوس ها خیلی حالا هی میان اتوبوس ها الان تا ما رو کشف کردن، نه اتوبوس اون زمانی که ما میخواییم میرسه، یعنی زودتر از پیاده تصمیم گرفتیم پیاده بریم. دمای هوا چندان سرد نیست، درست خیسیم ولی چاره نیست دیگه، باید رفت. ما بالاخره یه اتوبوس پیدا کردیم یه خط دیگه و میرسیم داخل اتوبوس بلیط بخریم با کمک یه خانومی و الان داریم میریم سمت هتل. سلطان چاره نیست که بررسی و آشیکان بود. حالا سمت رفتم